فرستم برای بیارش. هم بیشتر تو مدارک من کار نشدم. من مدارک خب باب من چه اتفاق افتاد؟ واقعا خیلی روز سختی. من خسته. بدون خودمون شهر قدیم چه اتفاقی افتاد؟ آقاش نگران بیام گویم مامان تو دارم بگو بیه مثلا دنی طرف بره. خدا رو شکر 4-5 روز دیگر برسیم. نه یکی دو روز زیاده نمیشه. راستی که؟ سلام دفعه ناجرانه دیگه قربونه شای نمیتونی شانه دست در نکنه قربونه ما خیلی گوشتی نداشتین که زنجت بزنی زینب زینب هم اسپان چه؟ من دو چو بیام شای نه پیلی نه هیچی گام نبیه دشت دور میام تعمیر ما خیلی گوشتی هم نداشتین که اتدام برای زینب بگیری برای بنابرد کنه گوشی نخود زبان میده سرونه اساس خبری هم اینجا برای باید بگیری باش خشم شای موری زنه و ماندار بریز بیو کار دارم زیارت چردی؟ ما زیارت هم خیام ولی خیلی سخت میام نه پیلی داشتم ما ناجران بینیم تا چند روز پیل نمیتونم به زینب گنبوسی نمیره پس چرا نواسایی ما در هر چی چلی تا خر نداشتیم و نه زای نه بدریبی نه چی ما های از زواری های ما بیایی های یه مسلمان خدای بردش آوردنو تا سر مرز دنام و ماشی نکی فیلم و همه دینه جشتی نوره از سیبیل جشتی پر چی نیدی؟ قرار اومه بی زوار اومه بی چی نیدی؟ ما کسی نیدی هیچ که نمیدید پرسام چردیم و دوای مسلمان نگیدیم و جب دیدیم نیش به شماره برم شو بیم بازن که مو بزنی دهیش که پیداش نچه تا ایسا خشو خشو شای نویدی بیایی چی بیارم سی؟ نه بگم بس یه زنب باقوش آورده؟ نه خبرشو نه کیف اضافه نیم زنب؟ نه تمام مداره که هم موی بیاد نه چی بگو هیچی نه دایی اگم رفتم زینب خب رفته به اصفهان اومد دایی مش گفتم گم بیا به دایی کمرنه گم نه دلایی تا آمده و مامانو رفتی آبی سلام اگاستش تو کیفی چیزی نی با زینب بیاد اضافه؟ نه چفتگو چلی ها؟ نه پیادت نیست دامش زینب گم یه نبستم برم میرو بیام دیگه برگشتم هر چی او رو نگشتم نه شان دیوم نه زینب دیوم نه کیف اصلا فیل ناشتم که برگردم التماس التجا و عربکا
یکی ده دینار دارم سمیه سپورنا و دستی شا ایشانی یه نبرده که او زفتش کنه خود زفت میشه هنو زوار چربیده ما یکی بی ماده تابی قدر بین چی اتاب چی باید بیومه با و یک تارو بیدیم پیما بگم سه گومو بی پیما تونستیم چه ده یه دونه نبینیم زوار مقد زواری زنه چه گومو بیتیم زاچن نیست یتنه سیمان و شنه راستی کنه که صافش کنه که اواداره تا اونشنس بریم را با یه جوی بیاسی دوه باش را درستش کن را باش درستش کن سلامت روی چی کنیم؟ ما همین دورو ور ما باید سیمان که سیمان کوبلش گیفوی نار سفرش آورده کبی سرفلکر دورو ور ما دست در نکن گیفوی نار هنی سهلی که هر روزی شاش کنم کامل دمه ندرا اون پایه ده چی بگم مثل چی بخواه شاش نداره دورویه دورویه من مجبور بیام زمان درست دیوری معنی آیا اوی بمونده میبینم نداره یه پایه ناری که سیکه چی باز دوباره خرابی بود چند وقت سالم با هم خورده نداره دویه باید صبر خواهد او جری یعنی؟ اوی باز اوی باز سیمان هم دولو خو سیمان هم نارزون بسه سیمان مال پارسال بی به نارا تو من نمونم سیتسن شد دولوی از اون بسه او نواسه نهونش سیقلش نکن نه تو بزن سر صاحب بگره تای صرف بزنم بلبلک میکنم دومن هنجردش همش جرد تما جوز کارش کن مستعمل جرد بیایی باگیده او هم نیم بخورم تو پا موز سیتسن از من هم راستی کنیم خنی تازه من این موز سیتسی تبدو درستش کن و دسته بشو بله نیست مستعمل جرد بیایی بله نیستی کار کنی بلن نیست تبری نی دستش بمانی بیا بره پیگوی یه پول دیگه بسه باید سر فلکه بیا از دست سالمی چند جدی بیا سیمانش کنم خیلی منش بشینیم خیلی منش بشینی یا آویه دیدی یا چی منش پالوله حاضر یه بیدی هستی رو یاد آخه شاسی دیش واسه آخون دوپلو یه این که بیشی نمجه یه دست بدیدتون بشوری راتی چیگم پا چاس نی نه زیه چاس نیست لیزی چاس ani hiç zamanlar geçirdim. Ama nasıl zor bu hanzo tüvecir ya. Nasıl seviyor be? Seviyorum değil mi? Sağ.
اصابی تا پیتا برمه دولو پیام دامه و خدا قسم پیام دامه میتره کارجری بفرم چند خاله همه چه هست چند دیدش؟ تو تامون بشمارم که تو بل چند دیوشته چی؟ یادم گم نارم ارمدازم بکنم 200 من همزار نیست دایی پا یتمن چه کاری دارو بلدی اما خشیم سیمان اول که مویتر ده دویست من هم زیاد همین دار تازه زیاد هست داخل پوزه پشت من بشی کار زیاد هست دایی بس فقط چه چردی؟ چه کاری انجام اصلا 200 منش هم بسته بری بری دایی چه چردی اصلا؟ نه با بری 30 ساعت هم بری شو بری 30 ساعت هم بری یاد بری بلش کن چی اگه اصلا بری استاد بری مخیل من درستی شد نه نیستم پخه هم برای بلش کن خوام برسی که برای چه چیه چه 500 ملازم کن بعد برسه فلشه زیاد بعد بیشتر برای بردار داری نیست بردارش بری مستد شویشه بخور آقای؟ اگه تایارانه نبن مویدمت هایی های دولو بعد یا گوشی زنی گو یه پس چه چیه دیده مت سیما چه چی؟ جنونه یا دای لیشان کار شیخ بلا نیستی کار کنیا چه کار چیه اصلا چه چیه؟ تو چه شی خراب شه یا مشه اصلا همه ریدمالیو سیمان ناره بری دو تا پیت بس یایی با پیش سیمان لعبی سیمان لعبی خراب کرد پیش سیمان لعبی خراب شد کردی چه کاری هست؟ تا خوشیم تو نبرونیم و سهم پرگیشتری برای چی بزنین دهش کنه نبی تا بخورم برام نیمیشم بیشتری دیمی یه چه ردارش بیشتری رو میشتی الله الله ده اوسان نیست همه چه هست خطی اومه نی پرکو یکش هم اوسان ده جاچه یا واسطه نی دست فلچه رضا است کار لازم آمیدیم دا بلش که برا داخل خمیدون است باشه ساکن بلش برا تایی نیست برا بلش نه صدا نکنه اختیار چه کردی آقای؟ دامش دارم کنه باز زیاد شم میپرد چی اصلا چی چی مخم به انجام شد دامید دوی من بیاد من 20 سوال هر چی ها بود چیزنه تحصیل بشه بابا سینه رو نون استاد چی میده هیچ سنه بیاردش بلش نره کارم خون درستی شد او منشی آسان خون درستی شد بلش نره استانه شورشیدی پول بدی او بدم چه بکنی؟ بلش نره داری نیست بفرم زان همونی استاد نه دای پخ داری نیست رو نوشیگیش کنه نبی من رو ویدیو من عمر واساده گدوم ما بیایی نومش یا زنگش بزنم بذار زنجش بزن بود بعد بیاد نه چی فیلم سرمونه نبنده باش خوش دو برام بفرم فرمان توی سر دم بفرم آوردش؟ کوبی نه سرچی زنم خوبی؟ چی گوشت زامی نه میخوام شما جواب و تقصیر مال تقصیر یه بگی ما نمیم که علایی طلب کنم بیه الان کار چه؟ عمری که بگوی چه؟
اونو مانا ول کردی که مثلا بیرم شین مثلا کارا بریم شین سلام کنی سانه که دوباره یه مانا ول که وسط رفت ما قصریم یا تو ما قصری خجالت میکشی نکن ای دوباره مردم شهر داری به چه دیدن ایدی کدام آره بس تو چه رفاقتی دوشی باید چی که میخوام اصلا کیف چه کوچی کیف کروبی کیف مدارکی که بعد مدارک بود اصلا مدارک دی به ما بود اصلا خاله یه اصلا مدارک دا به ما تا سعی چی ماما نده تا سعی مانا ول کردی رای دلگوی همینینی که با آخما آوردم شد چه روز شونی را بکوی رن بکویا نه تو درستی اصلا آقا ایدی حرف ده با زینب نارم فقط مدارک بیاره اگر ندیش کرده شکایت کن آره. تا اصلا سند داری مدرک داری که مثل یه رتره بره 600 نفر آدم اونو تمامیه ما قشنگ از اینه کیف مدارمه کیف مدارمه که بجای که بگوی آقا آقای ایدی به بجای که بگوی میگه تا آره ما آوردم بیام برم مثلا هواشو نداشته اون گناه دارن یه چی ما رو به کیف سر من کیف مدارمه اصلا نه چیف چی دیگه ما نه همچی مثلا خبر دارم تمام داره که پیلر پاسپورت و اصلا مثلا ایدی مو چطور گمابی که گمابی و درای چه گمابی باز دیا رسیدی دوره به وسیلهش من تیمنم که بهمه من وسیله تیمنم که بهمه اصلا تو وسیله دیمه ما اصلا این بودیزم همه کیف مو نبین نه یه خمه چی گمالتنه نه نیگه مالمونه کیف جاناشه این بودیزم همه کیف ما من اصلا آدم دروغگو همیشه کم حافظه آقا همه دروغگو هر کاری که دوست داری بکنه آقا یعنی اگر تلفیق مو کار با اون وسایلی که سیام دارم فقط تلفیق مدارک بده اصلا ده کار با تر فکر کردم آدمی خب ببر دارم بایستا بترم آقایده فکر کردم آدمی خب نه تو آدمی رفاقت کنم نیخوام حالا که اینطوری اصلا انگار که تو رفیقمون نگی چیه فقط کیف فقط کیف مدارک بیارم بس کن خب یه ازداری زنه بموش سرا ببرو سرا اصلا ببرو سرا اون سری اومه دوباره هم شروع کردی وزارت پر کردن حالا دوباره برگشتی اومه زینب بس تو کیفی بنده خواهر به شکایت چه کنم هر کاری دوست داری هر گوی دلتی خواه بخواه اصلا اصلی مهم نیست این مدارکم برای خود مدارکت زیر فقط یه دونم خیلی وقیقی همینه باید نه تو خوبی ما سیدش تو خوبی من برا بدین همیه برا سارا اشکال زن نکنی گلتا ما که برا سارا اصلا ما فامیلی به اسم تو ناری تا اصلا مرده ای گو خدی خود گو خده سستامکو اصلا نکردی اشغالی جیان مدارکم اصلا چی که مدارکت چه بود؟ من حد من نیستی که بخوام با سرنزه اشغالی مدارک راحت کنم پس بگیرم ببین برسن شما مدارکت چه؟ ولی ذات کسی میتونه ما سینش تو ما سنده قاسبی نکن چردی سگ آن پنز خرطی نو خفتی کنم گو هم میخری تو سگ چه میخوای منو بزنی ها تو هر شکایت نچه حق داره هر گوی دیگه خواه بخواه شکایت کن آشقا سرا بره سگت معلومه چی سجه تو سرا سجی یه لده هم نبینم بیایی رو اونه آمومه نبینم بیایی اونه آموندم گو خردی خط همون چی بیستی دین خود تقصیر منه باطن تقصیر منه بی مادر تو خوشی تو ندارم و هونه که سر آسمون صبح بخوام بیام با تو ایرو زندگی کنم آسایش دارم
Doğru saatim. Nerede kuru? اولم آشنایی با تو یه چیز خیلی بدی بیاد اتفاق بدی بی که سیما وسط بیم مثلا فکر کردیم منیتر رو گاله کنم منیتر رو مثلا ببرسام نام در پایی به جمنام یه نه به جمنام هونه به جمنام مدارک مو مثلا ته دوران بودی مثلا الان مو بیام خب میام کی ایستونیم نمیشونم بیارم که بدارم بگم ها مدارک به یه بی کیف بو بی لباسی که بتنشم به کیف منایمی الان مثلا سیما درویگو دا بعد خواهد خیلی نونه فکر راستی گو خب مثلا میام میدونم یه حرف بزنم الان فعلا که به تو کنت سارا واسه صبح بیام این رو زندگی کنم واسه همچه دوار من بیارم اینطوری با این وضعیت تقصیر نبی الان خیلی کورا باقی باطل بیستم در سراغ جایی نارو برم کوره نام سنگی مثلا خیلی با مخانشی کنم با بیام تو با بیام تیما حالا فعلا بره تا این آرومو بیام وسیله تشتونی میارم ساعت رو سیلی که تنخ بینی بتری یعنی چه موقع اینو بترم اصلا تو رفتارشون برخوردشون ندیدی مادری که باید پشت تو بدرا پشت یه دور قریبه درومه اون هم و میگوین تو پشتی یه درومه به اسم سراغ تا همین خودت سنه بره آقای دی برو سر برو هونه از این بعد نمیخوام پشت منه بگیری نه هیچی مومم وسیله بسونم من مومم سی جرکن من مومم سی بس کردن دوار خوش از موقعی که به درو میگه ها چته ما اصلا حرفی باید زیبی و ما اصلا بحثی کرده خود بیام بوینو فیلونی رفیق میخوام رم باش برم من گم دام باش چه ربطی داره تره خود باش رفاقت چی اصلا ما کارتون آشتم چه ربطی داره الان رمی جوری میارمش تا بریم الان یه دوری بزنیم برای سیم رمی سنوشون نترس برم کورو نو هر جا خودسی بریم بابا خدا من مقصر نیستم من نیگم تا ایدی مقصری من دارم میگم صبح ما بخوام بیام من این هونه با هر روز میطوری بو ایقا حرف بزن که یکی نتره یک کلام حرف بزنه ما دارم یه نگم ما اصلا کار با هیچی نارم ما صبح دور میخوام بردارم بیام میرم من با آرامش داشته با من با مساج داشته با کسی که مثلا میدره بگو کرمه خب اره مثلا طرف دور برار میرشه گیری به نظر تو یه همچین حرفی یا بو همچین حدیثی یا بو که کنه دو تا زن تنه به هونه کنه سارا آیا اون هونه مانتس یا نه اگه های الان تیمو چی کنی؟ الان برگرده میرم وسیله سنات چه کنی؟ تمام و شعور شخصیت ما تویین کنن خب مثلا یکی هم فکر کنه درویگیم ما دروی نارامه ایدی تو خودی که ما حال روزانش داری بی که برگشتمه ما تنها شانسی که داشتم او رو یه بی که آدمل خوبه تو رو خواه آدمل بده تو رو نخردن یعنی اگر آدمل بد به تو رو بخواه ما الان یه رو نبیام فقط یه سر قضیهش سلی کنیم ما اصلا نیازی به رفتن با اونو ناشتم کیف پیل منو برداشت زینب پاسپورت منو برداشت گوشی منو برداشت علنا هیچی مو منطقه نداشتم من فکر کردم نیاز داشتم که واسه زینب که ما با زینب بیام نه ما اصلا نیاز داشتم ما هیچ کنه اون مدار ما حتی پاسپورت من نداشتم و اگه کنسولگری ایران اون رو باز نبیام به هر دلیلی ما باشم و جنگ بیم ما چطور برگشتم به ایران اصلا این ترستم جرمی که قاچاقی وارد کشور عراق و بیام میگیره اینا ترم کنسولگری یعنی ما خواستم واقعا این اتفاقات سیوازه که زینب اصلا زینب کیه که ما بخوام بده بو یا خوب بو دور بزا تابره مونه بوینو درستی چه مدین آقا ایدی ما اصلا هیچ وقت من هونه شما پامنینو به هیچ آمان پامنینو دور بزا تابره ممورو دی اصلا زینب خاص وسیله پر جایی دی اصلا ری مولی سر نمیشم به تا برگردم برام خب ممور اصلا صحبت کنم ها یعنی منظورت اینه که مثلا شاید الان تش بود ترسیه و خبر باشه جایی ها نه تا برم اصلا برم ممور احتراسم خوب باشی سنوش اصلا منو با ممور تا اگه الان به خبرتش یه خنیا بدرا بگاه ها تیمنه یا با تعقیبش کنی یا با سیاست اینش کنی که بگی بدره بگی ها فاطمه نویل که
تاوت لو بده اند خیچونه لو نیه یا با هم تعقیبش کنی بینی من سرسنه لا تا بریم بعضی به خدا اصلا تا حالا آدم مثل بشر مونه یا زنده ای یه جوری هم آدم محکوم میکنه که مثلا یکی فکر کنه راسته ها دقیقا ایمان مشکل داریم ایمان مثلا تقصیر ما بی که اونو نول کم در صورتی که اصلا اینطوری نبی چه کنم واسه یا برم نه ریگم بنی و فکر نکن برای خبرمونه شو سعی تا برم یواش یواش برو پای سرش. نه ریگم نگردی بینه همه نره ماشین شیشه رش دودیه فاطمه